در کتاب نیل الاوطار شوکانی رحمت الله علیه میگن که والحکمت فی النهی، حکمت شریعت چیست از همین منع، یعنی کسی قربانی کرده باشد ناخن نگیرد موی نگیرد، گفتی یعنی که ان یبقى کامل الاجزاء للعتق من النار، تا اینکه کامل الاجزا باقی مونه برای آزاد شدن از آتش دوزخ. یعنی این دهه هست که اگر کسی به جاش ماند طبق شریعت عمل کند باید بعد قربانیش از آتش دوزخ آزاد شود. یعنی تمام اجزاهاش از آتش دوزخ کاملا نجات یابد. یک معناش همین، یک معنای دیگهش التشبه للحج، مانند شدن به حاجی. حاجی ها که در ایام حج، در اثنای حج ناخن نمیگیرن، مو نمیگیرن، یعنی آدمی که حج رفته نتونست بیچاره در شهرش باقی موند، این آدم هم یک نوعی مثلا مانندی به حاجی دارد. حاجی هم قربانی میکند در مکه، این هم در شهرش قربانی میکند. یعنی یک نوعی مانندی داشته باشد ده. گفته این چیزا یعنی که اجرا کردنش من در مذهب امام ابو حنیفه شرط نیست. یعنی کسی این حدیث به عمل کند معلی خوب است، عمل نکنه هیچ گپ ندارد. مذهب امام احمد سخت میگیرن، میگن حرام است. مذهب مالک و شافعی مکروه هست میگن. یعنی از این حدیث سه خیل فهمیش برداشتن. برای همین یعنی این برای مانند شدن به حاجی هست. یعنی مادامی که 9 روز طاقت کنه، یه روز دیگه یک روز نه، مثلا خیلی ناخنای سفید میکنید ده، تگاش تازه، آدم تازه ناخنش هم تازه میستد اگرچه دراز باشدن سفید، خیری شما الوا رسیدگی هیچ گفی نداره، لیکن دیگر جاها تازه عطرهای خوشبوی. مذهب حنفی میگن که آخه جیما حلال است برای آدمی که 10 روز قربانی میکند، در دهه قربانی کردنی است و در شهر خودش از جیما حلال است. جیما که حلال است، ناخن گرفتن موی گرفتن به طریق اولا حلال است. و حدیث دیگه دلیل میکنه، لیکن اون حدیث برای هدی است. یعنی وای حدیث به این حدیث قیاس کرده نمیشه. اون حدیث پیامبر صلی الله علیه و حضرت عایشه میگن که ما پیامبر صلی الله علیه و هدیاشونه قلاید میبرستن به گردنش، اون اشعار یعنی اعلان میدانم که مردم راه گذرا، اونایی که در راه هستن داند که همین شطور برای مکه هدیه است، یعنی کشته میشه. پیامبر صلی الله علیه و همراهی حاجی ها یا عمره کننده ها یگان هدیه میفرستانیدن، یعنی یگان شطور میفرستانیدن، یگان مال میفرستانیدن تا اینکه در مکه از نام پیامبر صلی الله علیه و ذبح کرده شود. حضرت عایشه گفتن که من همین هدیه پیامبر صلی الله علیه و سلم تیار کردم. پیامبر صلی الله علیه و قربانی فرستاندم به مکه و تا قربانیشون رفته تا اونجا قربانی شدن یگان چیز به پیامبر صلی الله علیه و سلم حرام شدگی نبود از چیزایی که حلال است. یعنی ناخن هم میگرفتن، موی هم میگرفتن، همه چی اجازت بود میگن. همین حدیث علما از مذهب حنفی دلیل کرده گفتن که انا مادامی که برای پیامبر صلی الله علیه و همه چیز حلال باشد، برای ما هم ناخن گرفتن و موی گرفتن حلال است گفتن. لیکن این در حق آن آدمی که به مکه هدیه فرستانده شده است. هدیه یک عمومیتش این است که فقط در دهه قربانی فرستانده نمیشد. رمضان یک کس رفت شده است میفرستاندن. پیامبر صلی الله علیه و چیزی که در صحیح بخاری مسلم است، یک بار گوسفند هم فرستاندن. غالبا شتر میفرستاندن، چون که شتر با پای خودش میرد. گوسفند که با پای خودش رفتنش خیلی 10 شبانه روز مشکل است. خمیرد و عذاب میکشد، دور و دراز میشد. خلاصه یک مراتب این گوسفند هم فرستاندن هدیه در دوام 1 سال اجازت است. یعنی هدیه به مکه یگان کس اگر فرستانده باشد برای یگان چی حرام نمیشد. اون حدیث همونه در نظر دارد. لیکن اینا فهمیدن که این دلالت میکند که گفتن مادامی که فرستاندن موی ناخن میگرفتن